پاکستان بودم، به من گفتن شما یه بحثی بکن، ولی اینا که نشستن همه استاد دانشگاه، هم سنی هم. گفتیم استاد دانشگاه طوری نیم، مؤسس سخنگوی دانشگاه هستیم، سنی طوری نیم، میلیون ها سنی تو ایران با تلویزیون میشنن، با سنی ها رفیقیم. گفت نه، استاد دانشگاه سنی وهابی. دیگه وهابی یه خورده. گفتیم باشه، ما اصلا کار به وهابیام نداریم. یه بحث قرآنی کردم و ترجمه شد و هر به چند دقیقه منم چند تا روزه صادراتی دارم، از اون روزه خوبام خوندم. هر چند دقیقه اینا چرت می‌زدن و آخر جلسه یکی از اینا هیجانی شد، پا شد یه نعره کشید، گفت احسنت. گفت حیفش که تو شیعه هستی، تو به خوبی حرف می‌زنی که شیعه شدی. گفتم ببین، نه شیعه نه سنی، قرآن. گفت احسنت. گفتم ساعت بذارید 1 دقیقه با 3 تا آیه که همتون حفظید. آخه بعضی آیات قرآنو همه حفظن، مثل قل هو الله. بعضی آیات قرآن همه بهش عمل میکنن، مثل کلو. گفتم از اون آیاتی که همه حفظید و بهش عمل میکنید، من 1 دقیقه ثابت میکنم که شیعه هستم. خیلی بهشو برخورد. 1 دقیقه با قرآن. گفتم بگو بسم الله، بگو. گفتم ثابت ببینیم. حالا ثابت کن. بسم الله الرحمن الرحیم. گفتم تا پیغمبر بود شیعه و سنی نبود، رهبر همه خود پیغمبر. بعد از پیغمبر ما فقهمون از اهل بیت گرفتیم. اهل سنت هم فقهشون از 4 تا عالم دیگه، امام احمد حنبل، ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعی. هنوز 1 دقیقه نشد. من که فقه ما از اهل بیت گرفتم 100 تا آیه قرآن داره. قرآن راجع به اهل بیت نصفشو هم نصف شما بگید. قرآن راجع به اهل بیت، به کلمه اهل بیت که میرسه میگه یطهرکم یعنی معصومه. هیچ که نگفته یطهرکم مال ابو حنیفه و شافعیه، نه شیعه گفتن نه سنی. 2. اهل بیت قرن اول هجری بودن. 4 تا آیت الله شما، ابو حنیفه و مالک و شما همه قرن دوم متولد شدن. ما اهل بیت 1 قرن جلوتره. قرآن نصفش هم نصف شما بگید. قرآن میگه والسابقون السابقون، ما 1 قرن سابق. 3. تمام اهل بیت شهید شدن. یکی از آیت الله شما یه سیلی نخورد. قرآن میگه فضل الله المجاهدین. 1 دقیقه ما تموم شد. من شیعه هستم به دلیلی که فقه مرکزی گرفتم. 1 معصوم است یطهرکم. 2 1 قرن جلوتره و سابقون السابقون. 3 در راه خدا شهید شد، قتلوا فی سبیل الله. این 3 تا آیه من. شما اگر 1 آیه خوندید چرا دینت از ابو حنیفه گرفته، الان سنی میشن. و تو تلویزیون پاکستان مصاحبه میکنم که قرائت شیعه اومد تو پاکستان به همین قرآن هم چی شد. افتخار